سلام رفقا، مستر سیگنال هستم و به چنل یوتیوب من و دوره EST خیلی خوش اومدید. همونطور که در جریان هستید تو دوره EST من 16 تا تکنیک بهتون آموزش میدم که این 16 تا تکنیک شامل نقطه ورود، نقطه خروج و حد ضرره. یعنی روی این سه تا گزینه اصلی ترید ما مانور میدیم و این دوره به شما کمک میکنه که هم ریوارد های بهتری بگیرید، هم وین ریت معاملاتتون بره بالاتر. اگر در جریان دوره EST نیستید حتما قسمت مقدمه، قسمت اول رو از داخل چنل ببینید چون توضیحات کامل رو بهتون دادم. این دوره یک دوره بسیار کاربردی، بسیار ساده و خفنه. این که بهتون میگم خفن چون چیزی که خودم دارم استفاده میکنم. این که از دوره خودم دارم تعریف میکنم میگم دوره EST خیلی خفنه، به خاطر اینکه واقعا نتیجهش رو دیدم. این 16 تا تکنیک واقعا کیفیت معاملات من رو برده بالاتر. و اما تو این ویدیو، تو این جلسه میخوام راجع به حباب ها و ترکیدن حباب ها صحبت کنم که این حباب ها به ما میتونه نشون بده که از اینجا دیگه روند داره تغییر میکنه، اینجا اصلاح داریم، اینجا اگر معامله شورت میگرفتیم دیگه نباید بگیریم، اینجا اگر معامله لانگ میگرفتیم دیگه نباید بگیریم. حباب ها یا همون واگرایی ها بخش مهمی از ترید ما هستن. شاید کم اتفاق بیفتن اما اتفاق میفتن و ما باید بدونیم وقتی حباب داریم چه رفتاری داشته باشیم. برای شناسایی حبابا من از دو تا اندیکاتور استفاده میکنم، اندیکاتور RSI و اندیکاتور مکدی. اگر نمیدونید چطوری باید با RSI و مکدی کار کنید، دوره مقدماتی که براتون گذاشتم و از داخل چنل حتما ببینید. آموزش مکدی و RSI داریم و بعد بیاید سراغ این جلسه که میخوام راجع به حباب ها صحبت کنم. در حال حاضر من مثال لایو و اون چیزی که واقعا دلم میخواد رو روی چارت پیدا نکردم. شاید به خاطر این فشار ضبط دوره است که دارم دوره رو به دستتون میرسونم، شاید چشمم ندیده نتونستم پیدا کنم، اما یه مثال خوب براتون پیدا کردم که رو همین مثال بهتون حباب رو نشون میدم و توضیحات کامل رو بهتون میدم. امیدوارم اینکه مثال‌های زیادی برای این قسمت این جلسه ندارم رو با توضیحاتی که بهتون میدم تکمیل کنم، یعنی اون چیزی که باید بدونید رو بهتون برسونم، دیتا ها رو بهتون بدم تا بتونید بهترین نتیجه رو بگیرید. همراه من باشید تا بریم روی چارت و بقیه توضیحات رو بهتون بدم. همونطور که روی تصویر میبینید من دو اندیکاتور مکدی و RSI رو روی چارتم فعال کردم. تنظیمات مکدی و RSI همون تنظیمات دیفالت خود اندیکاتوراست که وقتی به چارت اضافه میکنیم براتون فعال میشه و بهتون نمایش داده میشه. در حال حاضر که براتون این ویدیو رو ضبط میکنم، تریدینگ ویو این امکان رو به ما میده که همزمان دو اندیکاتور به صورت رایگان بدون محدودیت روی چارتمون داشته باشیم. قبلا 3 تا بود، الان شده 2 تا و اصلا نگران نباشید، با اکانت های رایگان میتونید استفاده کنید و محدودیت فعلا ندارید و همین کار ما رو راه میندازه و جز اینم چیز دیگه ای رو نیاز نداره. نکته اول که دوست دارم راجع به حبابا بهتون بگم اینه: حباب ها وقتی ایجاد میشه، اصلا داستان این واگرای حباب چیه؟ یعنی اینکه قیمت از اون ارزش ذاتی خودش بیشتر رفته باشه بالا. مثلا یه چیزی قیمتش 20 دلاره شده باشه 30 دلار، این یعنی حباب، یعنی ارزشش 30 دلار نیست 20 دلاره، رفته بالا و این ریزش پیدا میکنه، اصلاح پیدا میکنه. ما حباب سعودی هم داریم. یعنی چی؟ یعنی یه محصولی، یه چیزی قیمتش شده 15 دلار اما ارزش واقعیش 20 دلاره. ببین شده 15 دلار ولی ارزش واقعیش 20 دلاره. این خودشو کاور میکنه، برمیگرده به سمت بالا. این میشه حباب سعودی. حباب نزولی یعنی بیش از اندازه رفته بالا و میریزه. حباب سعودی یعنی بیش از اندازه ریخته و قرار قیمت به سمت بالا حرکت کنه، برعکس اونه. ولی از نظر شناسایی و عملکرد جفتش یکیه. رو چارت ما باید دنبال یه نکته باشیم. حالا این امر، این اتفاق چجوری رخ میده داخل بازار و روی چارت ما چجوری باید اینو ببینیم؟ خیلی ساده است. زمانی که چارتمون، کندل هامون دارن سقفای بالاتر میزنن اما روی RSI و مکدی ما سقفای کوتاه‌تر میبینیم، این نشونه حبابه. داره اضافه بر برنامه میره بالا، بیش از ارزش ذاتیش داره میره بالا. برعکسش وقتی تو کفیم و
قیمت ریزش داشته، اگر چارتمون کفهای پایین تر میزد اما RSI داشت کفهای بالاتر میزد، یعنی حباب صعودی داریم، یعنی قرار قیمت به سمت بالا برگرده. به همین سادگی من روی چارتم براتون مشخص کردم که الان اینجا دارید میبینید. اولین خط آبی رو ببینید، دقیقاً جاییه که حباب شروع شده. این خط آبی اول که اینجا میبینید جاییه که حباب ما شروع شده. این نقطه که من علامت زدم حباب شروع شده و با این خط دوم ما حباب رو به خوبی میتونیم ببینیم و متوجه بشیم که حباب رو داریم. و روی خط دوم هم اصلاح داده، قیمت ریزش داشته اما تغییر روند نداشتیم. حباب زمانی که تخلیه میشه دو حالت داره، یا تخلیه میشه تا نقطه‌ای که دوباره یک حرکتی رو مجدد شروع کنه، یعنی یه موج جدیدی رو شروع کنه، یا اینکه تغییر روند برای میده. این اصلاحات کوچیک و یک کندل دو کندل ممکنه تخلیه حباب نباشه، حواستون به این مورد باشه. استاندارد اون ریزشی که باید بده باید یه بیس مهمی، یه کف مهمی، یه سقف مهمی، به یه جایی برسونه خودش رو. الان شاید براتون سوال باشه بگیم این وسط هم ما میتونستیم حباب رو ببینیم و بله میتونستیم ببینیم، اما عملا ما کاری نمی کردیم. حالا من استراتژیم تو ذهنم میدونم چیه که دارم میبینمش دیگه، میگم کاری نمی کردم. اینجا به استراتژی شما هم بستگی داره، ممکنه شما براش استراتژی داشته باشین و بتونید ترید کنین، اما به یک دلیل من میگم که نباید اینجا ترید کنیم حتی اگر استراتژیش رو داریم. وقتی حباب داریم، حباب سعی میکنه خودش رو به سقف و کفهای مهم برسونه یا اون سقف و کفهای مهم رو هانت کنه، شکست انجام بده. حالا اون شکست یا فیکه یا واقعا شکست اتفاق میفته، یا ATH بزنه، یه سقف جدید برای ما بزنه، یعنی یه سقف تاریخی، یه جایی یه چارتی هست که ممکنه ATH برای ما بزنه و این حباب اتفاق میفته، یعنی دوست داره این حرکت رو داشته باشه. اما نکته‌ای که هست اینه که یه وقتایی ممکنه حبابی که روی RSI هست روی مکتی نباشه و برعکس، یعنی همزمان روی جفتش ما حباب نبینیم، اما در این شرایط هم میتونیم حباب داشته باشیم، یعنی اون حباب رو روش حساب کنیم و بازار بهش واکنش نشون بده. اما زمانی که هم پوشانی داریم، مکدی و RSI همزمان حباب رو به ما نشون میدن، قدرت اون حباب خیلی زیاده، تایید قوی تریه و احتمال تخلیه شدن اون حباب در اون بازه زمانی توی اون محدوده خیلی بیشتره و ما با خیال راحت تری روش حساب میکنیم. از نظر قله بخوام بهتون بگم، اون سقف و کفهایی که زده میشه، سقف دوم و سوم RSI میتونه جایی باشی که شما دیگه دنبال اون ستاپتون باشین و بخواین ورود کنید به معامله و اونجا باشه که حباب تصمیم گرفته تخلیه بشه، یعنی میخوان حباب رو تخلیه کنن. اما برای اندیکاتور مکتی معمولاً قله دوم جای خوبیه که حباب تخلیه بشه. حالا این خیلی بستگی به شرایط چارت و اتفاقات متفاوت داره، یعنی یادتون نره اولویت بندی کنید. مکدی و RSI نمیتونه همیشه این گزینه اولی باشه که شما تایید میخواین. استراتژیتون که دارین میچینین یه جای درست برای مکدی و RSI بذارید، اولویت بندی ها رو رعایت کنید. من تو جلسه مربوط به MA، فیبوناچی، تو جلسه مربوط به یارزدا، همه اینا من بهتون توضیح دادم که اول کدوم ها رو ما استفاده میکنیم، اول کدوم ها رو بهشون اهمیت میدیم و همیشه یارزدهای ما، پرایس اکشن ما اولویت داره بعد از اینا استفاده. اینا تکنیکن، اینا ابزارن که به ما کمک میکنن. تو جلسه‌ای که راجع به RSI داشتم صحبت میکردم، مثبت 80 و منفی 15 که گفتم خیلی مهمه، اینجا هم باهاش کار داریم چون داریم از RSI استفاده میکنیم دیگه. حباب رو میبینیم اما زیر 80، بالای 80 نیست یا بالای 15، زیر 15 نیست. اینجا هنوز باید صبر کنیم، اینجا عجله نباید بکنیم، باید صبر کنیم تا اون اشباع خرید و فروش با 2 تا عدد طلایی که بهتون گفتم اتفاق بیفته، از 80 بره بالاتر یا از 15 بیاد پایین تر روی RSI مون. نکته بعدی که میخوام بهتون بگم در مورد اندیکاتور مکتیه. گفتم روی قله دوم مکتی جاییه که احتمال اون
تخلیه حباب وجود داره. قله دوم کراس دوم هم میتونه باشه، یعنی قله دومو که دیدیم با کراس مکدی، اون خط نارنجی و آبی رنگ که همدیگر رو قطع میکردن، با اون اتفاق بیفته، یعنی اون لحظه بعد از اون ما شاهد تخلیه حباب باشیم. برای حباب ها نقطه زنی نداریم، یعنی مثل فیبوناچی یا مثلا MA که نقطه زنی داشتیم، برای حباب ها ما نقطه زنی نداریم، ولی تغییر روند زمان معامله رو داریم. یعنی میدونیم که وقتی حباب رو دیدیم حداقل اگر داشتیم شورت میگرفتیم دیگه شورت نمیگیریم، اگر داشتیم لانگ میگرفتیم لانگ نمیگیریم. نه که بیایم سریعا برخلافش معامله کنیم ما، نه. خیلی هستن حبابو که میبینن میگن خب دیگه روند عوض شد، ترید میکنن، خلاف جهت میزنن و ضرر میکنن، بعد میگن آرسای به در نمیخوره، مکتی به در نمیخوره و این حباب و اینا کلا جواب نمیده. اما نه، داستانی نیست. توضیحاتی که اول ویدیو بهتون دادم، گفتم دوست داره خودشو به یک سطح مهمی برسونه، به یه سقف و کف مهمی برسونه، یا اون سقف و کف رو هانت کنه. اینا نکات اساسی و اون نکات طلایی که به ما کمک میکنه از این حباب‌ها بتونیم نهایت استفاده رو ببریم. اینکه RSI و مکدی روی قله دوم و سومشون ما باید منتظر تخلیه حباب باشیم نکته مهمه. اینو ممکنه کسی بهتون نگفته باشه، ممکنه تجربهش رو نداشته باشید، ولی این اتفاق میفته. من شخصا وقتی حباب رو میبینم عجله نمی کنم برای ورود. اون لحظه فقط دقت میکنم رو چارتم ببینم اون لحظه که میخواد تخلیه بشه از کدوم محدود، از کدوم ستاپ معاملاتی ممکنه بهم نقطه ورود بده، کجا باید ورود کنم. الان روی چارت میخوام بهتون یه نکته دیگه بهتون نشون بدم. شما به این خط سومی که کشیدم اینجا، از اینجا حباب واقعا تخلیه شده. قبل از اون هر ریزشی که داده تا این کف اومده، یعنی یک اصلاح بوده. در میتونستیم سود بگیریم. ما گفتم اگر ستاپ داشته باشیم اینا رو همشو میشه معامله کرد، با هر کدوم اینا میشه معامله کرد. اما اگر به دید تغییر روند دیده باشیم حباب رو و اون تخلیه درست حسابی که مد نظرمون هست بخوایم اونو ببینیم، دقیقا روی اینجا اتفاق افتاده و از اینجا دیگه کلا روند نزولی شده، داشته می اومده بالا، دیگه اصلا کلا رفته تو فاز نزولی. اما روی چارت ببینید خطی که کشیدم، این خط اینجا جاییه که این دوتا خط آبی رو داریم، حباب رو ما دیدیم، میتونستیم یه اصلاحی رو معامله کنیم. اما قله‌ای که اینجا داریم، ببینید من اینجا اگر بهتون گفتم با هم دیگه یکسان نیست قله دیگه، این رفته بالا این اومده پایین. وقتی اینو میدیدم این اتفاق اینجا افتاده، روی این قله دومش روی چارت اینجا دیگه ممکن بود معامله کنم، ستاپ معاملاتی داشته باشم. چرا؟ چون حباب رو قبلترش دیدم، حباب رو قبلش دیدم، حباب رو من اینجا دیدم، میدونم میخواد بریزه. حالا یه سقف مهم دارم، هانت شده، اینجا با احتمال، با تایید بیشتری، با قدرت بیشتری روی ستاپم وارد میشم، اعتماد میکنم بهش، معامله میکنم. و جالبش اینجاست این مثالی که براتون آوردم هم مکدی هم آرسای هم پوشانی داره، یعنی رو جفتش ما میتونیم این حرکت رو ببینیم. اینجا RSI ریزشیه ولی مکدی ریزشی نبوده، اما مکدی روی این کندلاش، روی هیستوگرامش این قسمت ریزشی بوده. نمیدونم خطه براتون مشخص هست یا نه، براتون کشیدم، ولی روی این خط مکدی اینجا نیست. این یه اختلاف دارن، اما بقیه مسیر رو کاملا با هم دیگه همخونی دارن، هم مسیرن. یعنی هم مکدی هم آرسای داره میگه تریدر عزیز حواست باشه، اینجا ما حباب داریم، اینجا حباب داریم، حواست باشه که این حباب هر لحظه ممکنه بهتر. تأکید میکنم برای حباب ها ما نقطه زنی نداریم، یعنی اینکه حباب دیدی بگی الان بپرم روی نقطه ورود کنم، نداریم. سوینگ تریدر رو بچه که روند رو کامل میخوان معامله کنن، سقف و کفا رو دارن میگیرن، این خیلی از نظر زمانی و تغییر روندی میتونه بهتون کمک کنه که کجا باشه. RSIش رو حتما نکته مثبت 80 و منفی 15 رو حواستون باشه. روی مکدی حتما قله دوم، ببینید قله دوم که میگم منظورم این
و اینه. ببینین یه کراس اینجا داشته، کراس دوم اینجاست، این قله است. هیستوگرام اینجا رو داریم، این حبابا رو داره بهمون نشون میده، ولی این خطای مکتی آبی و نارنجی این برامون مهمه، خیلی مهمه. روی دومیش ما دیگه انتظار داریم اتفاق بیفته. و روی RSI قله دوم تا سوم. بچه قله دوم میگم اینو حساب نکنید، اینو میبینی موج حساب کنید، مثل روند که میایم یک موجی رو میگیریم بینش خیلی اصلاح داره، میایم موج ها رو میگیریم، روی RSI هم موج ها رو در نظر بگیرید، اون سقفایی که میخوایم بگیریم یا کفایی که میخوایم بگیریم. یه نکته دیگه من اضافه کنم، اونم اینه که ممکنه استاتیک و داینامیک ما هم پوشانی داشته باشه، یعنی سقف و کف استاتیکمون با سقف و کف کانالمون هم پوشانی داشته باشه و این حرکت حباب برای هاند کردن اون محدوده باشه. خب وقتی ما همپوشانی استاتیک و داینامیک رو داریم، خانه‌ها کلا قدرت اون محدوده زیاده، یعنی احتمال ریجکت شدن کلا زیاده و وقتی قبلش ما حباب رو دیدیم دیگه احتمال اینو بیشتر میدیم و واکنش به اون محدوده رو بیشتر زیر نظر داریم. اگر ضعف دیدیم، حالا طبق استتاپ معاملاتیمون با اعتماد بیشتر و با اطمینان بیشتر وارد اون معامله میشیم. و اما از نظر تایم فریمی که کدوم تایم فریم حباب رو پیدا کنیم توضیح باید بهتون بدم، چون اینجوری نیست که بگیم تو هر تایم فریم من حباب رو دیدم. هرچی تایم فریم بزرگتر باشه اعتبار اون حباب بیشتره، اما هر تایم فریم ممکنه حباب خودش رو داشته باشه و به اندازه تایم فریم خودش حبابش تخلیه بشه. به عنوان مثال داخل تایم فریم 15 دقیقه ما ممکنه حباب داشته باشیم ولی تو 5 دقیقه نداشته باشیم، تو 1 ساعته 4 ساعته نداشته باشیم. RSI و مکتی بهمون حبابی نشون ندن. خب این اعتبارش پایین‌تره نسبت به حبابی که تو 1 ساعته یا 4 ساعته می‌بینی، اما چون داخل 15 دقیقه اتفاق افتاده ممکنه یک اصلاح کوچیکی در حد همون تایم فریم 15 دقیقه تا یه بیس مهمی، تا یه سطح مهمی به ما بده، یا اینکه اون حباب بزرگتر بشه و ما حباب 15 دقیقه رو تو 1 ساعت هم ببینیم. این اتفاق هم ممکنه بیفته. و هر موقع حباب دیدین و دیدین حباب تخلیه نمیشه، چرا تخلیه نمیشه؟ به دنبال بیس مهم باشید که بخواد هانت بشه، به دنبال محدوده های مهم باشید. و اما یک استثناء وجود داره، اونم بحث فاندامنتال و اخبار و داستانایی که برای کوینا و ارزا پیش میاد. یعنی یه وقت هست یه خبری میاد بیرون، یه چیزی هست، شما هر چقدر RSI و مکتی رو نگاه میکنی همینجور داره میره بالا، اصلاحی در کار نیست، فلان نیست. این جزء اون استثناءاته که وقتی دیگه روش خبر اومده دیگه هیجانی میره بالا یا میاد پایین، اون لحظه دیگه اندیکاتور مکتی و RSI تعطیله، یعنی دیگه اون موقع روش حساب نمی‌کنی، چه روی منفی 15ش چه روی مثبت 80ش. اون لحظه دیگه تو اون شرایط، مثلا فکر کن شرایط جنگیه مثال، روش حساب نمی‌کنی چون قدرت اون بیشتره. اولویت بندایی که بهتون گفتم مهمه، این یکی از همون داستاناست که اگر همچین داستانی داشتیم، اخباری داشتیم، فاندی داشتیم، دیگه قدرت این اندیکاتور، قدرت این تکنیک پایینه، دیگه روش حساب نمی‌کنیم. و نکته آخر که دوست دارم اینو بدونین تجربیه. چارتایی که گذشته دارن، یعنی خیلی وقته این ارزا اومدن روشون ترید شده، کار شده، 1 سال 2 سال 3 سال، این چارتا روی RSI مکدیشون رو بیشتر میتونید حساب کنید. ارزایی که تازه لیست شدن اومدن، گذشته ای ندارن، چارتی ندارن، مکدی و RSI شون هم خیلی دقیق نیست، خیلی خوب کار نمیکنه. این تجربیه، من هیچ چیزی ندارم که بخوام بهتون رفرنسی بدم بگم از فلانجا مثلا اینو بهم گفتن یا مثلا خوندم، نه، تجربیه. و بهتره اگر از این تکنیک خواستین استفاده کنین رو چارتایی باشه که مثلا مثل خود بیت کوین، اتریوم، کاردانو، BNB، دوج، ریپل
و سولانا چارتایی که گذشته دارن روی اینا مثلا برین تمرین کنید و این قضیه رو تمرین کنید تو تایم فریم های مختلف تو گذشته بازار، به این واکنشاشون چی بوده. اول تو گذشته تمرین کنید، بعد بیاید روی لایو دیدنش خیلی مهمه، چون اگر به موقع نبینید اون فرصت طلاییه رو از دست میدید و چشمتون باید عادت کنه. این نیست که بگردید پیدا کنید. یعنی تو لایو بازار تا دیدی چارتت با مکتی و آرسای هم جهت نیست، باید این زنگ خطره به قولم به صدا در بیاد و بدونی که داستان از چه قراره و نهایت استفاده رو ببری. میدونم که مکتی و آرسای طرفدار خیلی زیاد داره و به شکل‌های مختلف هم ازش استفاده میکنن، روش‌های تنظیمات مختلف، استفاده مختلف، ولی من چیزی که خودم کار میکنم رو بهتون آموزش دادم. همونقدر که طرفدار داره همونقدر هم هیتر داره و به قولم میگن نه به درد نمیخوره، منسوخ شده. ولی نه، هر ابزاری هر چیزی قلق داره. وقتی تعداد افراد زیادی هنوز دارن ازش استفاده میکنن و نتیجه گرفتن، شما هم میتونید. فقط کافیه قلق‌هاشو بدونید، ترفندهاشو بدونید، مثل همین نکاتی که داخل این ویدیو بهتون گفتم، تا بتونید بهترین استفاده رو ببرید. ممنونم که تا اینجا همراه من بودید، انرژی گذاشتید، وقت گذاشتید. مرسی از حمایت همیشگیتون. لایک و کامنت یادتون نره، کانال رو سابسکرایب کنید، پیج اینستا رو فالو داشته باشید، کانال تلگرام که سیگنال رایگان براتون میذارم حتما داشته باشید. یه کانال هم بیشتر نداریم و سیگنال ها رو همشون اونجا براتون میذارم، سیگنال رایگان و سیگنال های فیوچرز هم هست، فقط حواستون باشه. تک پیجمون پیج اصلی مثل سیگنال که تیک آبی داره، این پیج رو فالو داشته باشید. بقیه پیج اصلا اعتبار ندارم، فیکن. من همین یه دونه پیج مثل سیگنال رو دارم. حواستون باشه من به کسی پیام نمیدم، به کسی پیشنهاد نمیدم و اگر همچین چیزایی از پیجای دیگه، جای دیگه مختلف، هر جای دیدید فیک کلاهبرداری، حواستون باشه. دارم تاکید میکنم که یه وقت ازتون سوء استفاده نشه. این نکته هم گذاشتم آخر ویدیو بگم، مثل بقیه ویدیو بعضیشون یه نکته طلایی داشت، اینم یه نکته طلایی داره. دوست دارم بچه‌ای که تا انتها ویدیو رو دیدن این نکته رو بدونن. اگر RSI و مکتیمون هم پوشانی رو داشت و MA 50 مون هم از نظر چارتمون MA 50 هم نزدیک به کندلمون بود، یعنی کندلا رسیده بودن به MA مون، باز قدرت این استراتژی و این استراتژی که نیست تکنیک، قدرت این تکنیک بیشتره. اینم دوباره از اون فوتای کوزه‌گریه که اگر این اتفاق افتاد، یعنی میتونین بذاری MA 50 رو دیدین اونجا ستاب معاملاتیتون رو به قول معروف بچینین و فعال کنید، برین واسه اوردر گذاری. اینجوری قدرتش بیشتره. اینم یه نکته طلایی بود، امیدوارم نهایت استفاده رو ببرید. این آخرین قسمت از نقطه ورود، یعنی تکنیک های مربوط به نقطه ورود بود. از جلسه بعدی میخوایم بریم برای استاپ گذاری، یعنی تکنیک هایی که مربوط به استاپ گذاریه، اونا رو بهتون بگم. همراه من باشید و اگر ویدیو رو کامل ندیدید برگردید همش رو کامل ببینید. تک تک این تکنیک ها بهتون کمک میکنه. یادتون نره دوره استی 16 تا تکنیک خفن بهتون آموزش میدم که شامل نقطه ورود، استاپ گذاری و تارگت گذاریه و نتیجه این دوره، نتیجه این 16 تا تکنیک میشه وین ریت بهتر و ریوارد بهتر برای شما و در نتیجه کیفیت معاملاتتون میره بالاتر و اون سود مستمر، اون رشد حسابه راحت‌تر و بهتر اتفاق میفته. همراه من باشید. مرسی که حمایت میکنید. لایک و کامنت فراموش نشه. فعلا.